حاصل آدمی در این دیر دودر، جز خون دل و دادن جان نیست دیگر. خرم دل آن که یک نفس زنده بود، باسوده کسی که خود نزاد از مادر. خزان ریز و خزان ریز و خزان ریز، چرا عمری جوانی بگذرد تیز؟ چرا آدم نداند قیمت عمر؟ چرا ناچیز گردد از پی چیز؟ دلم دریاست، ساحل ها کجاید؟ دلم رهجوست، منزل ها کجاید؟ رسوم دلبری آموختم من، شما را جویم دل ها کجاید؟ افسوس، افسوس که نامه جوانی طی شد، وان تازه بهار زندگانی دی شد. آن مرغ طرب که نام او بود شباب، افسوس ندانم که کی آمد کی شد. این گونه رباط را که عالم نام است، آرامگهی ابلق صبح و شام است. بزمی است که وامانده صد جمشید است، گوری است که تکیه‌گاه صد بهرام است. پیش از من و تو لیل و نهاری بود است، گردنده فلک بر سر کاری بود است. زنهار قدم به خاک آهستنی، کان مردمکی چشم نگاری بود است. بسیار بگشتیم بگردی در و دشت، از گشتن ما کار جهان نیک نگشت. خرسندم از آن که عمر من با همه رنج، گر خوش نگذشت باز خوش خوش بگذشت. گر گوهر طاعتت نسفتم هرگز، گردی گناه از چهره نرفتم هرگز. نومید نیم ز بارگاه کرمت، زیرا که یکی را دو نگفتم هرگز. یک قطره آب بود با دریا شد، یک ذره خاک با زمین یکتا شد. آمد شدنی تو اندر این عالم چیست؟ آمد مگسی پدید و ناپیدا شد. خوش باش، خوش باش که غصه بیکران خواهد بود، در چرخ قران اختران خواهد بود. خشتی که ز خاکی تو بخواهند زدن، دیوار سرای دیگران خواهد بود. مقصود ز جمله آفرینیش ماییم، در چشم خرد جوهری بینیش ماییم. این دایره جهان چو انگشتری است، به هیچ شکی نقش نگینش ماییم.
اسرار جهان چنان که در دفتر ماست، گفتن نتوان که آن و بال سر ماست. چون نیست در این مردم دنیا اهلی، چون نیست در این مردم دنیا اهلی، نتوان گفتن هر آنچه در خاطر ماست. ای پیری خردمند، پگه در برخیز، وان کودک خاک بیز را بینگر تیز. پندش ده و گو که نرم نرمک می بیز، مغزی سری کیقباد و چشم پرویز. اسرار ازل را نه تو دانی و نه من، وین حرف معما نه تو خوانی و نه من. هست از پسی پرده گفتگوی من و تو، چون پرده در افتد نه تو مانی و نه من. بر دل منی از آمده و نامده رنج، خوش می خرومی باش در این دیر سپنج. با خود نبری جوی اگر داری گنج. برخیز برخیز، مخور غمی جهانی گذران. بنشین و دمی به شادمانی گذران. در طبع زمان اگر وفایی بودی، هرگز به تو نوبت نشدی از دیگران. آنان که کهن بوند و آنان که نوند، هر یک پی یکدیگر یکا یک بشوند. وین ملک جهان به کس نماند جاوید، رفتند و رویم و باز آیند و روند.